خوبه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على شرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطیبین الطاهرین المعصومین المنتجبین ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. صلوات ختم فرمایید. عزیزان و برادران ایمانی، حدیث پیامبر را خدمت شما تلاوت کردم. می‌فرمایند ان الحسین مصباح الهدى و سفینة النجات. قبل از اینکه وارد بحث بشم، برای برادران کوچک و فرزندانمان یک سوالی را میخوام مطرح بکنم و آن سوال این است که چرا هر سال بر حسین گریه کنیم؟ یک سال گریه کنیم بس دیگه. یک سال ما مجلس محرم بگیریم بس. چند سال شده واقع عاشورا در سال چند اتفاق افتاد؟ در سال 61 هجری و این سال چندمه؟ 1446. 1446. چند سال شده کلا؟ 1380 خورده ای. 1380 خورده سال شده ما داریم مجلس میگیریم، ما داریم بر حسین گریه میکنیم، ما داریم بر حسین، برای حسین سینه میزنیم. میگن دیگه، مردم میگن بس دیگه، میگن یک اتفاقی که 1000 سال پیش رخ داده، شیعیان جمع شدن الان برای اون حادثه، اون واقعه دارن عزاداری میگیرن، برای اون حادثه دارن گریه میکنن، برای اون حادثه سینه میزنن. دشمنان ما سوال میکنن چرا هر سال شما محرم میگیرید؟ چرا هر سال عزاداری میکنید؟ چرا هر سال شما بر حسین گریه میکنید؟ یک سال، 2 سال، 10 سال، 20 سال بس دیگه. بیش از 1000 سال شده. این حکمت داره. گریه بر حسین بی حکمت نیست. گریه بر حسین، مجلس حسین، اقامه عزای حسین، این به خاطر لیاقت ما نیست. مجلس حسین، چرا تا حالا مجلس حسین زنده است؟ مجلس حسین را آیا ما زنده نگه داشتیم؟ ما کاری نیستیم که. اگر قرار بود ما زنده نگه بداریم، ما غم و مصیبت عزیزان خودمون را زنده نگه می داشتیم. درسته؟ افرادی هستن که فکر میکردن اگر خدای نکرده این پسر جوان ما از دنیا بره دیگه من نمیتونم دوام بیارم. هستن دیگه، مخصوصا مردم مظلوم شیعیان افغانستان، مردم مظلوم شیعیان عراق، مردم مظلوم فلسطین، مردم مظلوم غزه. شما ببینید چقدر مصیبت دیده، چقدر داغ دیده. پدرانی هستن فرزندان جوان را از دست دادن، پدران را از دست دادن، همسران را از دست دادن، برادران را از دست دادن. افرادی بودن اینقدر عزیز برایشون که فکر میکردن نکنه اگر فردا این عزیز ما، اگر این پسر ما اگر از دنیا بره، محال ما دوام بیاریم، ما هم همراهش میمیریم. بودن دیگه همچین افرادی، همچین ما فکر میکردیم. اما ببینید اونا از بین رفتن، اونا شهید شدن، مردن. ما چیکار کردیم؟ ما 1 سال گریه کردیم، 2 سال گریه کردیم، 3 سال گریه کردیم، 4 سال در غم نشستیم، 5 سال براش گریه کردیم. اما یواش یواش با گذر زمان اونا را از یاد بردیم.
یک سال، یک ماه مسلسل گریه کردیم، پی در پی 2 ماه مسلسل گریه کردیم، اما بعد از گذشت 2 3 4 ماه کلا اصلا خاطراتشو از بین بردیم، اصلا فراموششو کردیم. الان فقط سال روز شهادتش ما یه سوره فاتحه براش میخونیم، یا یه ختمی براش، مجلس ختمی براش میگیریم، یه قرآنی براش میخونیم، یه سوره یاسین براش تلاوت میکنیم. غیر از اینه. اگر این به خاطر لیاقت از ما بود، ما غم عزیزان خودمون را زنده نگه می داشتیم، اما نتونستیم. 1 سال 2 سال براش گریه کردیم، بعد فراموش کردیم. اما واحد این غم حسین است که هر سال این تازه می شود، هر سال مردم بیشتری جمع میشن، هیچ وقت سست نمی شود این غم حسین. شما ببینید هزاران جای هست، پارسال اونجا 10 نفر بودن که اقامه عزا کردن، امسال ببینید تبدیل به 20 نفر شدن. الان اینجا شما دوستان افغانستان که اینجا مجلس عزا گرفتید چند نفرن؟ بلوش 50 نفر. میبینید سال بعد انشالله اینا میشن 100 نفر، سال بعد میشن 1000 نفر. چون خاصیت مجلس ابا عبدالله الحسین همینه، خاصیت این مجلسه. چرا؟ حکمت داره، بی حکمت نیست. چون این مجلس امام حسین، این مجلس اعضای حسین مؤثرترین وسیله هست که آدم از اونجا هدایت میابه. شما فقط یک حر را شنیدید تو کربلا که آمد پیش امام حسین و نجات یافت. حسین، خود حسین یک حر را نجات داده، اما این مجلس حسین هزاران حر را نجات داده. شما ببینید کربلا دوران مشی هزاران نفر میان، غیر مسلم میان مسلمان میشن، کافر میان مسلمان میشن، غیر شیعی میان شیعه میشن. حکمت داره. به خاطر لیاقت ما نیست که مجلس حسین را ما زنده نگه نداشتیم، به خاطر تلاش های ما این مجلس زنده نیست. اما 7 اسباب، 7 سبب، 7 عوامل من انشاءالله پیش شما در این چند روز بیان میکنم که مجلس حسین چرا تا حال بعد از گذشت هزاران سال به تازگی خودش هنوز هم قائم هست، هنوز هم زنده هست. 7 عوامل داره، 7 سبب داره. سبب اول، علت اول که بعد از گذشت بیش از 1000 سال این مجلس حسین، این یاد حسین، این ماتم حسین هنوز هم زنده. چرا؟ علت اول، اولین علت اینه که این خواست خداه، خواست خداه. خدا میخواد مجلس حسین زنده بمونه. شما تو قرآن دیدید دیگه، همه انبیا تو قرآن یه دعایی دارن. مثلا دعای حضرت ادریس تو قرآن هست، دعای حضرت آدم تو قرآن هست، دعای حضرت نوح در قرآن هست، ربنا ظلمنا انفسنا. همه انبیا دعای تو قرآن دارن. بیشترین دعایی از حضرت ابراهیم تو قرآن ذکر شده، حدوداً 25 تا دعا ذکر شده مال حضرت ابراهیم. یکی از دعاهای حضرت ابراهیم را خدمت شما عرض میکنم که تو قرآن هم آمده. وقتی که حضرت ابراهیم دست زن و بچه خودش را گرفت آورد در سرزمین مکه، سرزمینی که نه آبی اونجا بود نه گیاهی اونجا بود، اصلا کسی نمیتوانست اونجا زنده بماند، یه همچین جایی آمد، آورد خانواده خودش را همونجا گذاشت رفت، گفت که همینجا زندگی میکنید. مگه بدون آب میشه زندگی کرد؟ بدون گیاه میشه زندگی کرد؟ بدون خانه میشه زندگی کرد؟ نمیشه. اما حضرت ابراهیم گفت حالا شما دیگه همینجا زندگی کنید، من میرم. همونجا رها کرد حضرت هاجر و حضرت اسماعیل را در سرزمین لم یزرع، سرزمینی که نه آبی بوده نه گیاهی بوده، آثار زندگی اصلا وجود نداشته. حضرت ابراهیم دست زن و بچه‌شو گرفت آورد سرزمین مکه، همونجا گذاشت رفت. اما موقعی که خواست بره، موقعی که سوار بر اسب شد، یک وقت دلش سوخت برای هاجر و اسماعیل، دلش سوخت.
از ته دل یه دعایی کرد، دعا کرد ربنا واجعل افئدة من الناس تهوی الیهم، واجعل افئدة من الناس تهوی الیهم. خدایا زن بچه را رها میکنم به امان تو. فاجعل افئدة من الناس، یه لطف شما بکنید، فاجعل افئدة من الناس تهوی الیهم، تا قیام قیامت محبت اینها را در دل مردم بذارید، بین مردم عزیز بکنید، اینا را بین مردم محبوب بکنید. خدا هم اجابت کرد، خدا پذیرفت دعای حضرت ابراهیم را. امروز شما آثار را میبینید، اثر شما میبینیم دیگه. امروز بعد از گذشتن هزاران سال، امروز تا امروز خداوند تا اون موقع حج حجاج را قبول نمی کند تا وقتی که به یاد اسماعیل و به یاد هاجر بین صفا و مروه سعی نکنند، تا وقتی که در سرزمین مینا به نام اسماعیل ابراهیم قربانی نکنن. خدا اصلا حجش رو قبول نمیکنه. قبول که هیچ، اصلا حجش درست نیست، حجش کامل نیست. تا وقتی که حجاج برن مکه طواف کنن خدا قبول نمیکنه، زیارت خانه کعبه را زیارت بکنن خدا قبول نمیکنه. تا وقتی که به یاد اسماعیل و به یاد هاجر بین صفا و مروه سعی نکنه خدا اصلا حجش رو درست نمیدونه، اصلا حجش رو حج نمیگه، میگه حج ناقصی، اصلا قابل قبول نیست. تا وقتی که به یاد اسماعیل حجاج برن مکه و اونجا به یاد اسماعیل تا وقتی که قربانی نکنن خدا اصلا حجش رو قبول نمیکنه. چرا؟ چون خدا دعای اسماعیل را قبول کرده، ابراهیم را قبول کرده. حضرت ابراهیم دعا کرده، خدا اجابت کرده و اراده کرده که نام اسماعیل و نام هاجر تا قیام قیامت باقی بماند. خدا اراده کرده، اسمش هم باقی هست یا نیست؟ مگه حضرت ابراهیم مگه فقط یک پسر داشت؟ نه، یک پسر دیگه هم بود. کی بود؟ اسمش چی بود؟ حضرت اسحاق. حضرت اسحاق هم بود دیگه. حجاج میرن برای حضرت اسحاق کاری انجام میدن؟ نه. یه زن دیگه هم بود، 2 زن داشت، یکی حضرت سارا، یکی حضرت هاجر. مگه کسی اسم سارا رو بلده؟ خیلی هستن که اصلا اسم سارا رو نشنیدن. 2 زن داشته، مثل هم بودن. 2 پسر داشته، مثل هم بودن. حضرت اسحاق هم پسر ابراهیم بود، حضرت اسماعیل هم پسر ابراهیم بود. اما ابراهیم برای اسحاق دعا نکرد، برای سارا دعا نکرد. دعا برای کی کرد؟ برای حضرت هاجر و حضرت اسماعیل. خدا هم اجابت کرد و اراده کرد که نام اسماعیل زنده بماند، اسم اسماعیل زنده بماند. اسم اسماعیل زنده ماند، اسم حضرت هاجر زنده ماند. وقتی که حضرت امام حسین به دنیا آمدن، قنداقه حسین را برداشتن آوردن خدمت پیامبر اکرم. پیامبر اکرم وقتی که قنداقه حسین را گرفتن، نگاه پیغمبر به صورت حسین که افتاد، همون دعایی را تلاوت کرد که حضرت ابراهیم در مورد حضرت اسماعیل کرده بود. قنداقه حسین را گرفت، قنداقه حسین را بلند کرد، فرمود یا ربی فاجعل افئدة من الناس تهوی الیهم. خدایا دعا میکنم تا قیامت حسین منو محبوب بدار. مگه میشه خدا دعای ابراهیم را قبول بکنه، دعای پیغمبر آخر الزمان را قبول نکنه؟ مگه میشه خدا دعای ابراهیم را قبول بکنه اما دعای خاتم المرسلین را قبول نکنه؟ اصلا امکان نداشت. خدا دعای پیامبر را هم قبول کرد. اثرش چیه؟ خدا اراده کرد که اسم حسین زنده بماند. الان ببینید اسم حسین زنده هست. پس این مجلس به خاطر لیاقت ما زنده نیست، به خاطر تلاش های ما زنده نیست، بلکه زنده بودن این مجلس خواست خدا هست، مشیت خدا هست، اراده الهی هست. خدا میخواهد این مجلس زنده بماند.
خدا میخواهد، خدا اراده کرده است که اسم حسین زنده بماند. چرا؟ تا مردم بیان به اسم حسین هدایت پیدا کنند، توسط حسین با خدا نزدیک بشن. خدا اراده کرده دیگه. وقتی که خدا اراده کرد اصلا کسی نمیتونه جلوی اراده خدا بیسته. تو یه روایت من دیدم، تو روایت بود که بعضی جاها ملائکه بر بشر، بر انسان میخندن، بعضی جاها میخندن، میگن که نمیدونم چی جور انسان، یه آدم دیوانه هست. کجا؟ میفرماین وقتی که خدا اراده بکنه یک انسانی را عزیز بکنه و اما مردم بخوان او را رسوا کنن، ملائکه میخندن. عجب آدمایی هستند. خدا میخواد این را عزیز بکنه، خدا میخواد آبروشو حفظ بکنه، اما مردم آبروشو میریزن. خدا میخواد این را عزت ببخشه، مردم میخوان این را ذلیل بکنن، او را رسوا بکنن. چون اینا به خواست، در مقابل خواست خدا قیام میکنن، ملائکه خندهشون میگیره. چرا؟ چون اراده خدا بر این است که این انسان ارزش پیدا بکنه، این انسان عزیز بشه. شما ببینید، دیدید دیگه تو تاریخ مگه مردم کم تلاش کردن که اسم علی نمونه؟ چقدر تلاش کردن؟ 100 سال. 100 سال سال کمی نیست. در 100 سال آدم ها عوض میشن، فرهنگ ها عوض میشن، زبان ها عوض میشن، هر چی عوض میشه در 100 سال. کلن دگرگون میشه، کلن فرهنگی باقی نمیمونه، کلن اسم انسانی باقی نمیمونه. 100 سال مردم تلاش کردن تا اسم علی از بین بره. 100 سال از منبرها، از مسجدها، در تعقیبات نماز سب میکردن امیر المؤمنین را، میخواستن اسم علی زنده نمونه. اما شما دیدید دیگه، اونایی که میخواستن اسم علی زنده نمونه خودشون مردن، اما اسم علی هنوز هم باقی هست. چرا؟ چون اراده پروردگاره، اراده الهیه. این اراده خیلی چیز مهمی از زن گرامی، خیلی چیز مهمیه. شما هم میخوایی اراده بکنید، خدا بهتون کمک میکنه. ما چرا آدم خوبی نمیشیم؟ چون اراده نمیکنیم. ما چرا همون آقای موسی بشارت موسی پارسال هستیم؟ هیچ تغییر در خودمون ایجاد نمی کنیم. درسته؟ الان مثلا ما پارسال هم تقریبا یک 50-60 مجلس سخنرانی کردم، 50-60 سخنرانی گوش دادم، در 50-60 100 تا مجلس امام حسین شرکت کردم، اما هیچ تغییر احساس نمی کنم. همونجا هستم که پارسال بودم. چرا؟ چون اراده نمی کنیم. اما وقتی که آدم اراده بکنه میتونه هدایت بیابه. ما هدایت نمیابیم. چرا؟ چون اراده نمی کنیم اصلا. شما دیدید الان اگر شما صبحانه میخورید، صبحانه ساعت چند میخورید؟ ما ساعت چند صبحانه میخوریم؟ ساعت 8. ساعت 8 ما صبحانه میخوریم. اما وقتی که ساعت 11:30 وقت نهار بشه باز گرسنمون میشه، احساس گرسنگی میکنیم دیگه. آقایونی که اینجا تشریف میارن برای نماز ظهر و عصر، بعد از نماز هی میدوین خونه. چرا؟ معدهشون اذیت میکنه، تحمل نمیکنن. آقا شما صبحانه خوردید، زود احساس گرسنگی میکنه. اما چرا این انسان تو ماه مبارک رمضان 17 ساعت 18 ساعت 16 ساعت گرسنه میمونه اما احساس گرسنگی نمیکنه؟ چرا؟ چون در غیر ماه مبارک رمضان انسان اراده نمیکنه، در ماه مبارک رمضان اراده میکنه، احساس گرسنگی هم نمیکنه. افرادی که سیگار میکشن، سیگاریا، شما دیدید اگر 5 دقیقه سیگار دستشون نرسه دیگه مریض میشن، روانی میشن. اگر 5 دقیقه به تأخیر سیگار دستشون برسه. اما همین آدمایی که 5 دقیقه بدون سیگار نمیتونن تحمل کنن، تو ماه مبارک رمضان ببینید 17 ساعت 18 ساعت 16 ساعت بدون سیگار زندگی میکنن، احساسی هم نمیکنن. چرا؟ چون ماه مبارک رمضان ارادهشون مضبوطه،
ارادهشون قویه، اراده میکنن. ما چرا هدایت نمیابیم؟ چرا ما آدم خوبی نمیشیم؟ چون اراده نمیکنیم. این اراده خیلی چیز خوبیه. اراده الهی بر این تعلق گرفته که اسم حسین زنده بمانه. اسم حسین زنده هست. اراده الهی بر این تعلق گرفته که نام حسین، مجلس حسین تازه بمانه، مجلس حسین زنده بمانه. مجلس حسین زنده هست. نعره تکبیر، الله، نعره رسالت، یا رسول، نعره حیدری. عزیزان من، جوانای من، اگه میخواهی آدم خوبی بشید، اراده بکنید. شما اراده بکنید، خدا کمکتون میکنه. اگر انسان اراده بکنه، خدا میاد دستشو میگیره، خدا کمکش میکنه، خدا هدایتش میده. اگر انسان اراده بکنه. پیامبر با اصحاب خودش داشت جایی میرفت، همه اصحاب بودن، یه بیابانی بود، یه صحرایی بود. یهو پیامبر دستور داد که همینجا توقف کنید. همه ما همینجا توقف میکنیم. همه اصحاب اونجا توقف کردن. گفتن یا رسول الله وحی نازل شده، پیامی از جانب خدا آمده؟ فرمودن نه، هیچ پیامی نیامده، وحی هم نازل نشده. پس چرا ما توقف کردیم اینجا توی صحرا؟ یه صحرایی که نه آبی هست نه سایه‌ای هست، توی صحرای گرم و زمستان، چرا ما اینجا توقف کردیم؟ پیامبر فرمود من منتظر یک مهمانی هستم، منتظر یک کسی که دوست خدا هست. خدا دوستش داره. منتظر کسی هستم که محبوب خداه. اصحاب فکر کردن که شاید یکی از اولیاء خدا باشه، شاید یکی از امامان باشه، شاید یکی از اصحاب باشه. همه منتظر موندن، همه منتظر این بودن که ببینن کی هست، چی کسی میاد، چی کسی منتظر، چی کسی پیامبر هست، چی کسی هست که خدا دوستش داره. دیدن که بر یک شتوری سوار یک پیرمرد ضعیفی از دور داره میاد. نزدیک رسید. همین که رسید پرسید که کی از شما محمد رسول الله؟ یکی گفت که همین آقایی که اونجا نشسته، همین رسول الله. اون پیرمرد گفت ببرید مرا پیشش. همه دستشو گرفتن آوردن پیش پیامبر. پیش پیامبر که رسید گفت که سوال کرد آیا شما پیامبر خدایی؟ گفت که بله من پیغمبر خدام، من رسول خدام. چه کار داشتید؟ میگه که میخوام بر شما ایمان بیارم. پیامبر فرمود خب ایمان بیارید، بگید لا اله الا الله محمد رسول الله. کلمه را گفت، مسلمان شد. مسلمان که شد گفت که حالا من میتونم برم؟ پیامبر فرمود بله شما میتونید برید. پرسید کار دیگه نمیخواد انجام بدم؟ پیامبر فرمود چرا؟ برید نماز بخونید، روزه بگیرید، حج بکنید، همه امر بالمعروف، همه فروع دین و اصول دین همه را آموخت. گفت اگر همین کارا را انجام بدم من میرم بهشت؟ پیامبر فرمود بله شما همین کارا را انجام بدید میرید بهشت. گفت خیلی خوبه دیگه، این که چیزی نیست، من آماده ام، همه کارا را هر چی شما گفتید من انجام میدم. برگشت. پیامبر هم گفت به اصحاب خودش فرمود که حالا بریم دیگه، حرکت کنیم، کارمون تمام شد، مهمان خدا رسید، ملاقات هم کردیم، الان برسیم به کارهای خودمون. رفتن جلو. یک کمی جلوتر که رسیدن دوباره پیامبر به اصحابش فرمودن برگردید به همون جایی که ما توقف کردیم. اصحاب فرمودن یا رسول الله باز چی شده؟ باز مهمان دیگه قرار هست بیاد؟ فرمودن نه بریم همونجا ما میگم. اونجا که رسید دیدن همون آقایی که آمد چند لحظه پیش لا اله الا الله محمد رسول الله را گفت از شتر افتاده و همونجا فوت کرده. همونجا فوت کرده. پیامبر فرمود که اینجا خیمه بزنید. خیمه زدن. گفتن این را ببرید داخل خیمه ببرید. داخل خیمه بردن. فرمود من خودم میرم غسلش میدم. پیامبر تشریف بردن داخل خیمه، غسلش دادن. اما وقتی که داشتن می آمدن بیرون مردم دیدن که پیغمبر عرق کرده.
انگار خسته هست و از هجومی داره بیرون میاد. پرسیدن یا رسول الله خبری بود داخل؟ پیامبر فرمود اینقدر صفوف ملائکه آمدند که اصلا جا نبود من اونجا واسطم. اصحاب سوال کردن یا رسول الله مگه چی کار کرده بود؟ اینکه نه نمازی خونده، نه حجی رفته، نه روزه گرفته، هیچ عملی را انجام نداده، هیچ عمل صالح هنوز تازه لا اله الا الله گفته، هنوز تازه کلمه را گفته، فقط گفته بود که من اینا را انجام بدم. از شتر افتاد و مرد، به همین زودی رفت بهشت. پیامبر فرمودن مهم نیست، مهم اینه که اراده کرده بود، اراده کرده بود، قول داده بود که همه اینا را انجام میدم. از آن من شما اراده بکنید آدم خوبی بشید، اراده بکنید ترک گناه کنید، اراده بکنید. مخصوصا این جوانایی که قرار هست برن کجا، استرالیا و کجای کشورهای اروپا. ما که پاکستان هستیم باید یک اراده بکنیم. شما که میرید اونجا باید 2-3 تا اراده بکنید، ارادهتون را محکم کنید، غرب زده نشید اونجا، اروپایی زده نشید اونجا برید. اراده بکنید، همینجا اراده بکنید، همینجا تربیت بکنید. دعا میکنیم خدایا به محمد و آل محمد اعمال ما را قبول بفرما. بار الها گناهان ما را ببخش و بیامرز. خدایا مریضای ما را شفا عنایت بفرما. خدایا سفر مسافرین ما را بی خطر بگردان. خدایا کسانی که مشکلات دارن، کسانی که کاراشون گیره، به محمد و آل محمد مشکلاتشون را آسان بفرما. بار الها در ظهور حضرت ولی عصر تعجیل بفرما. ما را جزء یاران و انصار آن حضرت قرار بده. بر محمد و آل محمد صلوات.